سلام بر دوستان. جلسه 45 در خدمت دوستان هستیم با حلقه‌های تکرار وای. دوستان دقت کنید که اینجا داریم مثال میزنیم از حلقه وای. اینجا کانالی که براتون می‌نویسم توی آپارات یوتیوب تلگرام همش ایتا همش هم میتونید با هم فیلم ها رو بود. دوستان دقت کنید که یه CLS هم اینجا بنویسن صفحه پاکشه. خب میخوایم مجموع اعداد 1 تا 4 رو حساب کنیم، یعنی یک به اضافه 2 به اضافه 3 حساب کنیم. 4 خودش نمیشه. اگر 4 رو بخوایم باید یه مساوی اینجا چیکار کنیم؟ قرار بدیم. باتری اینم داره تموم میشه. بذارید من شارژرش رو بزنم. ایران ندارم سریع میگیم که تموم میشه. دوستان دقت کنید که یه متغیر تعریف کردیم به نام Z. اوکی. یه متغیر دیگه داریم به نام سام. اوکی. Z میشماره واسمون تعداد اون مراحلی که میخوایم. سام نتیجه جمع. ببینید سام اول بار 0 Z 1. میگی Z کوچکتر از 4. بله. سام به اضافه Z کن. 0 با 1 جمع میکنه. سام جدید من میشه چند؟ 1. میاد بالا. Z یکی بهش اضافه میکنه. Z من میشه چند؟ 2. 2 کوچکتر از 4. بله. 2 به اضافه سام میکنه. سام چند بودی؟ 1. 2 به اضافه 1 میشه 3. میریزی داخل سام. میبینید نتیجه این سمتو هرچی شد میریزه تو این طرفی. زد و یکی بهش اضافه میکنه. زد من میشه 3. اینجا اگر بتونم بنویسم میشه 3. اوکی. 3 کوچکتر از 4. بله. زد من به اضافه سام میشه زد 3 با این 3 جمع میشه 6. یعنی چه اتفاقی میفته؟ یعنی این که سام جدید من شد 6. زد به اضافه 1 میکنه. زد میشه چند؟ 4. اوکی. 4 کوچکتر از 4. خیر. پس دیگه این داخل شکم وال اجرا نمیشه، میاد بیرون. اوکی. ببینید چی رو چاپ میکنه؟ سام چنده؟ 6. 6 رو واسه من چاپ میکنه. اوکی. ببینید حالا اگه اینجا مساوی رو بذاریم نگاه کنید. من اجرا کنم. یعنی اجرا شد 6 رو چاپ. حالا اگه مساوی رو بزنم چه اتفاقی میفته؟ شد 10. چرا؟ چون 4 هم مرحله بعدی رو 4 هم شامل شد. 4 به اضافه 6 کرد شد 10. پس ببینید فرق تساوی تا خود اینه. اون نرسی اون اگه مساوی بذاری خودش هم شامل میشه. پس یه متغیر تعریف کردم که واسه من پیمایش میکنه از 1 تا هر جایی که بخوام. یه متغیر تعریف کردم که نتیجه جمع نشونم میده. تا زمانی که به اون نقطه نرسیدم جمع کن. اوکی. این مسیر رو به این صورت طی میکنه. اگر اینم ننویسید بچه‌ها ببینید جمع همون اولی رو جمع میکنه، حلقه بی نهایت میخوره. پس حواستون باشه حتما اینا رو بنویسید. اینجا که وقتی میاد دیگه چون تو موازی این هست پس حلقه وای تموم شده. فلوی چارت الگوریتم اینو قبلا کشیدیم واسه تو. حالا اگه بخوایم بازم این کارو بکنیم میتونیم این کار رو انجام بدیم. نگاه کنید. اگر بخوایم فلو چارت اینو بکشیم یه متغیر تعریف کردیم به نام
زد مساوی رو اینجا میشه شروع زد 1 سام 0. میگیم تا زمانی یه شرط داره دیگه، میگه اگر زد کوچکتر از 4 یا بله یا خیر. اگر بله بود یا چکار کنه؟ سام جدید من میشه سام قبلی به اضافه زد، زدم میشه زد به اضافه 1 بعد برگرده بیاد این بالا. اگر خیر بود هیچی رو چکار کنه؟ سامو چاپ کنه و بعدشن پایان. ببینید چی شد؟ دقیقا همین حلقه وایل رو داریم تکرار کنیم. این میشه وایل، تکرار دیگه. ببینید تکراره. خب اینا هم داخل وایل هم داخل شکمش هم تموم، اونام که اولش هم. پس تا زمانی که به 4 نرسیدم جمع میکنم میریزم تو سام، جمع میکنم میریزم تو سام. زدم داره برام پیمایش میکنه تا چه مقدار برم جلو. اوکی؟ پس همش بر طبق همین فلو چارت داریم نوشته میشه، چیز جدیدی نیست. موفق و مؤید باشید.